دوستای من چطوری؟ مقدمه رجبی ام. امروز میخوام بهتون 5 تا کار با سکه یاد بدم. این کارهای خیلی خفنیه، همه جا میتونین انجامش بدین، پیش دوستاتون، تو رستوران، تو مهمونی، هر جا. و تنها چیزی هم که احتیاج دارین فقط یه دونه سکه است. یه چیزی رو این وسط بهتون بگم، اگر که دوست دارین فقط با یه دونه نی بتونین یه همچین ریاکشنی بگیرین، روی این تگ بالا کلیک بکنین و این کار رو یاد بگیرین و لذت ببرین.